قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم بدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله. از خود شما و از معبودهاتون بیزارید. ما انکار میکنیم رفتار شما را. بالاترید میان ما و شما اونچنان دشمنی همیشگی برقرار کنید که تا ایمان نیاورید هرگز با شما روی خوش نشان نخواهیم داد. بدا بیننا و بینکم العداوة والبغضاء. نگید آمریکا دوست دارم.